میریم به سمت نخستین مجلس. بله خب ما انقلاب مشروطه‌ای که برای سالهای طولانی کار روشنفکری شد، بعد تشکل درش وجود داشت، بعد شرایط ابرساختاری در روسیه انقلاب شد، بعد از این ور انگلیسی‌ها کمک کردن و بسنشینی‌ها انجام شد و شاه مریض بود و به هر حال تحت تاثیر این همه از برهم کنش اتفاقاتی که به نفع یک انقلاب شاه اینجا امتیاز میده. پس از فرمان سلطنتی خود شاه هم بیمیل نبود به اصلاحات ها. فکر نکنید شاهان قاجار مثل خامنه‌ای بودن، نه، واقعا در کنارشون اصلاح طلبانی بود، در اروپا درس خونده بودن، میخواستن کارایی بکنن. وقتی نگاه میکنید شاهان قاجار انصافا تو خیلی زمینه‌ها، به خصوص من یه مقداری علاقمند شدم به مظفرالدین شاه از این نرمشی که کرد، درود به شرفش، در این زمینه خاص. پس از فرمان سلطنتی یک قانون انتخاباتی که به سرعت تدوین شده بود، انتخابات رو بر اساس طبقات اجتماعی و اصناف سازماندهی کرد. سیستمی واقع بینانه از حق رأی همگانی به دلیل عدم وجود اسناد مدنی مقرر شد که در تهران 60 نماینده و استان‌ها 84 نماینده در مجموع داشته باشند. اینا همه عوض شده. قانون اساسی اول یه چیز بود، بعد متمم خورد، بعد دوباره مجلس مؤسسان بهش اضافاتی کرد. یعنی وقتی میگیم قانون اساسی مشروطه، چند باری نسخه عوض کرده متناسب با شرایط قدرت میدانی شاهان، یه جوری دیگه اجرا شده. این یه چیز نوپا بوده. شما با یک دموکراسی مستقر که صحبت نمی‌کنی. بنابراین این پویایی و تحول حواستون باشه، یه چیزی نیست که باید دقت بکنید، روز به روز اینها مهمه. بحث‌های پویایی هم هستن. مقرر شد که در تهران 60 نماینده و استان‌ها 84 نماینده در مجموع داشته باشند و مجلس می‌تواند بلافاصله پس از تایید نمایندگان از پایتخت شروع به مذاکره کند. نمایندگان شاهزادگان قاجار 4 نفر، علما 4 نفر، مالکان و زمینداران 10 نفر، بازرگانان و قدرتمند 10 نفر از پیش تعیین شده بودند. اما تعداد ترکیبی آنها از اصناف 36 نفر بالاتر نمی‌رفت. بنابراین بخش‌های مختلفی از جامعه که دارای قدرت سیاسی یا قدرت مالی بودن، برای خودشون جایگاه داشتن، سهمیه داشتن. به اون معنی دموکراسی مدرن امروز آمریکا نیستن که سهمیه‌ای نیستش. هر کی میخواد بگه مثلا من میخوام آیم رانینگ مثلا فور چی فلان چیز، اینطوری نبوده. این مجلس به عنوان نخستین وظیفه خود تدوین یک قانون اساسی بر عهده داشت و آن را پیش از مرگ مظفرالدین شاه که به نظر می‌رسید قریب الوقوع باشد، توسط فرمان سلطنتی تصویب کرد. مذاکرات در 7 اکتبر با اکثریت محافظه‌کاری آغاز شد، اما آنها شامل تعداد کمی از وکلایی بودند که توانایی نوشتن متن اساسی مانند قانون اساسی داشتند. سرانجام قانون اساسی را تصویب کردند که اصلاح شد و برای امضای شاه در 30 دسامبر 1906 ارائه شد. آنها همچنین از پسر او ولیعهد خواستند که این قانون را امضا کند. ببین چقدر مشروطه خواهان باهوش بودن. گفتن هم شاه هم محمد علی شاه پسرش بایستی دیگه از این به بعد شما زمانی اینجا پادشاهی که کشور قانون اساسی داره، رو هوا پادشاه نیستی. قسم میخوری، تشریفات داره، ذیل این قانون اساسی تو اینجا قدرت داری. دیگه ذل الله و این دلقک بازی ها نیست. تو ذیل این قانون تعریف میشه. حکومت قانونه. اون رساله یک کلمه که یکی از این بزرگان روشنفکرای ما نوشته بود، که اون یک کلمه هم منظور قانونه. یک کلمه. کشور کجاست؟ تمام قدرت در یک کلمه، اونم قانون هست. هیچ کس فراتر از قانون نیست. این شرط برای به دست آوردن تاج و تخت بود. نمایندگان جدید این گونه تصور می‌کردند که از آن پس آنها حاکمیت مردمی را اعمال می‌توانند بکنند. در واقع آنها به آینده محمد علی شاه چندان امیدوار نبودند، به دلیل اینکه رفتار او در تبریز و آموزش توسط یک معلم روسی باعث شک شده بود. محمد علی شاه، از ببین کسی که مشخص آدم منهدمی از اول معلومه ها، یا آدم تخسی بعد وابسته به خارجی، این چیزی توش در نمیاد، یا آدم مستبد داغونی میشه دیگه. مشروطه خواهان از قبل میدونستن که این مثل مظفرالدین شاه نیست، مثل شاه بیماری که لطیف و نرم و اینا هستش. باید حواسمون باشه پسرش رو ببینیم چیکار مهارش بکنیم، چون او را برای مدرن سازی نظام سیاسی مناسب نمیدیدن. این پسره برگشت به عقب میکنه، این کلش باد میده و وابسته به خارجیه. هرچند که او تلاش کرد با انقلابیون همدلی بکند به صورت تاکتیکی. این چرا محمد علی شاه تاکتیکی با انقلابیون همدلی میکرد؟ اکینه عین الدوله بود. عین الدوله‌ای که نخست وزیر بود باش موش میدون که یکی دیگه بیاد شاه بشه. کی شاه بشه؟ اونی که با خودش هماهنگه. محمد علی شاه گفت پدرت در میارم، میخوای حال منو بگیری؟ اصلا به انقلابیون حال میدم. تمام مسائل نگاه میکنی منفعته. از انگلیس بگیر، دربار بگیر، و انقلابیون بعد از اینا استفاده کنن تو همه مقاطع تاریخی ها. نباید وایس اینجا از دور نگاه کنی
این کثافت‌ها همشون یکی هن. نه آقا بینشون پر جنگ قدرت. همین الان تو جمهوری اسلامی پر جنگ قدرته. اگه اینا رو بفهمی میتونی استفاده کنی. منطق قدرت رو باید بفهمی. این نکتهش. این داستان‌های تاریخی تمام راهکارها اول تا آخر وقتی روزانه‌شو بررسی می‌کنی همش راهکاره. مهمتر از او محمد علی میرزا اینجاست. محمد علی شاه نیست دیگه، ولیعهد. ولیعهد محمد علی میرزا خواهان سقوط عین الدوله بود، چون که عین الدوله حق او برای جانشینی را به چالش کشیده بود. این متن همون قانون اساسی اولیه در واقع فقط بخشی مقدماتی از یک قانون بود که بعدها با متممی که نمایندگان پس از تاجگذاری شاه جدید در ژانویه 1907 شروع به تدوین میشد. در این بخش اولیه چندین مقدمات وجود داشت. کلا 51 ماده است. یعنی قانون مشروطه اولی که هستش 51 ماده است. متممش خیلی ماده‌هاش بیشتره. اینا رو بخشیشون میخونم. متنی که به تدریج تولید شده. از قانون میگه 6 ماده از قانون اساسی بلژیک، 5 ماده از قانون اساسی بلغارستان در سال 1879 کپی زده شده بود. 2 الگوی پادشاهی مشروع در کشورهای با قانون مدون. سایر مواد از قانون اساسی جدید روسیه در سال 1906 الهام گرفته شده بود. قانون اساسی 2 مجلس ایجاد می‌کرد، مجلس نمایندگان و سنا. مجلس نمایندگان حق اون مجلس شورای ملی هستش دیگه، حق قانونگذاری داشت و باید بودجه را تنظیم می‌کرد و همچنین معاهدات بین‌المللی، وام‌ها و امتیازات را تصویب می‌کرد. یعنی تمام اون مسائلی که کشور رو می‌فروختن، وام همینجوری می‌گرفتن، تمام اینا رو میگه اینا اختیارش با مجلسه. ببین قانون اساسی هم که می‌نویسن احترام توش هست. احترام یعنی چی؟ یعنی به شاه احترام میذاره. معنیش این نیست که شاه اونجا قدرتی داره. متوجه هستید؟ مثلا میگه عزل و نصب وزرا به موجب فرمان همایونی است. هم هست هم نیست دیگه. یعنی قدرت تو حالت سیال بوده اون وقتا. هر وقت شاه میتونسته اینو اعمال میکرده، هر وقت انقلابیون زورشون میرسه اونها این کارو میکردن. اصلا مشروطه برای چی اینا تحسن کردن؟ برای چی خون دادن؟ برای اینکه شاه رو محدود بکنن. خیلی ساده است. تو مشروع مذاکرات تو اینو میبینی، ولی متن قانون حرمت گذاشته به شاه. مثلا یک آدم نادانی میاد از این متعصبین، نوشته عزل و نصب وزرا با شاهه. بعد میری مثلا نگاه میکنیم مثلا محمد شاه که خودش آدم تخس وابسته به روسیه بوده، وزیرشو مجلس گذاشته، اون همونجوری تشریفاتی فقط امضا زده. یعنی مثلا محمد رضا پهلوی که مثلا میومد نخست وزیر میذاشت، بعد اون همه سال محمد علی شاه که مجلس به توپ بسته این کارو نکرده. آره اونجا نوشته، ولی مسئله اینه که قانون اساسی انگلیس رو هم متنشو بخونی گیج میشی. یه چیز داریم به نام کانونشن، یعنی سنت اون چیزی که اجرا میشه برای اینکه پادشاه بهش توهین نشه، اونجا خیلی زبان خاص به کار میبره. اعلی حضرت همایونی چه این نوشته، کلی هم مثلا بادش کرده و اینا، ولی تناقض هست تو این قانون. مثلا اون پایین نوشته که وزرایی که این کارو کنن مجلس اونا رو معزول می‌دارد. بالا که گفتی اون موجب فرمان همایونی، اینجا چرا اسم همایونی نیومد؟ یعنی میخوام بگم که هم تو متن تناقض هست، هم جاهایی که به صورت مصرح اختیار رو به شاه میده در واقع اختیار با شاه نیست و این یه مسئله احترامیه. تو انگلیس هم همینطوره ها. مثلا ملکه چوب خشک متحری چی نیست، ملکه هیچ چی نیست. حرف بزنه میزنن تو دهنش که آقا طبق سنت تو نباید حرف بزنی، در شأن تو نیست اینجوری. ولی عملا سنتشون یه چیزه، متن قانون یه چیز دیگه است. بنابراین این مسئله رو هم دقت بکنید که خیلی جاها در مورد شخص شاه متن قانون ابهام داره یا تناقض داره یا اصلا قدرت به شاه میده در حالی که اونجوری اجرا نباید میشده. مجلس حق قانونگذاری داشت و باید بودجه دولت و همچنین معاهدات بین‌المللی، وام‌ها و امتیازات را تصویب میکرد. حق استیضاح دولت را نداشت. این قانون اساسی اوله ها، یعنی اینا همه خورد خورد گرفته میشه. اما می توانست وزیر را مورد سؤال قرار دهد و برکناری را درخواست بکند. سنا که نیمی از اعضای آن نمایندگان منصوب شده شاه بودند. ببین دو تا مجلس داریم، مجلس پایینیه که همشون کاندیداهای مردمن، حالا اصناف و جای دیگه هم بودن ولی اکثریت دیگه با مردمه. ولی یه مجلس سنا داریم که نصفش اصلا خود شاه حکم میده. پس قوانین اصلی باید برن به تصویب 2 مجلس برسن. شاه خیالش راحته. چرا؟ نصف مجلس سنا رو خودش میذاره. نصف مجلس سنا با من، یعنی من تا وقتی نوچه ها میذارم اونجا اگه به چیزی راضی نباشن خب نمیکنن دیگه، تصویب نمیکنن، همونجا میمونه. پس این اولین قانون اساسی مشروطه یک توازنی بوده بین نیروهای موجود آن زمان. به تدریج این مردم میان جلوتر ها.
یه چیز واقع گرایانه است دیگه. از اول که نمیتونی بری آخر کار. یعنی میخوام بگم هم درش تعارف هست، هم درش به تدریج چیزایی رو گرفته. اینا رو باید حواست باشه، وگرنه گیج میشیم که مثلا این اختیار چیه، اون اختیار چرا کم زیاده. آزادی‌های دموکراتیک اعلام شدن، به ویژه آزادی بیان، آزادی مطبوعات، آزادی مکاتبات، حق قضاوت بر اساس معیارهای قضایی از پیش تعریف شده قانونی و غیره. یعنی دیگه سلیقه شخصی نباشه. تنها حقوق اقلیت‌های مذهبی و حقوق زنان نادیده گرفته شده بود، همونطور که در دیگر دموکراسی‌های آن زمان هیچ حق سیاسی به آنها داده نشده بود. بنابراین اگر از قانون اساسی مشروطه میخوای اشکال بگیری که حق زن‌ها رو نداده، حق اقلیت‌های مذهبی نداده، هیچ کدوم قانون اساسی اون موقع نبودن. دچار مسئله زمان پریشی نباید بشیم.